امروز روز دوم بازسازی خونه ماست. اگه ویدیو قبلی رو ندیدید ما دادیم برامون حیاط و دیواراش رو رنگ کردن. رنگ قبلیش که خیلی هم داغون شده بود و چند سال رنگ نشده بود یه گلبهی تیره مانندی بود که نور فضا رو خیلی میگرفت. با اینکه دوست داشتم رنگاش شاد باشه مثلا سبز آبی، ولی به خاطر اینکه نور بیشتر بشه تصمیم گرفتیم که سفیدش بکنیم. دادیم برامون رنگ کردن. تا چون خودم خیلی دخیل نبودم توی پروسه دیگه ویدیو جدا ازش نداشتم و دیگه با گلدونا شروع کردم. کلی گل و گیاه داشتیم که همه رو مرتبشون کردم، تمیز کردم، یه سرشون تکثیر کردم و امروز قراره که یه سری کارهای اساسی دیگه انجام بدیم. یه قسمت از سقف خونه رو باید بازسازی کنیم و دیگه خودم میرم سراغ رنگ کردن حوض و این قسمت حیاط. بسم الله الرحمن الرحیم. مارمولک نباشه. اونجا پریز برق داریم، نمیدونم آب بریزه برق میگیرتم. داشت یادم میرفت لاک پشت‌ها رو در بیارم. اول باید آب رو باز میکردم یا رو خیس میکردم. خشک دارم کف میزنم. واقعا آفرین. آب رفت تو پریز برق و فیوز پرید. ببینین حیاط و دیوار و اینا اونجوری که دلم میخواد تمیز نمیشه. یه جاهای اون حالت خاکیش همینجوری میمونه. دیگه میخوام برم رنگ مشکی بگیرم و اون رنگ سبزی که دارم بزنم اون جاهایی که حالت خاکی مونده رنگش رفته تا براق بشه، خوش رنگ بشه. برای چی این حوضیه راه آب گذاشتم؟ حتی هنوز نیمی از آبشم تقریبا نشده و بنده دیگه بریدم و الان دیگه واقعا نشسته میخوام خالی کنم اینا رو. دو روز از ویدیوهای قبلی گذشته تقریبا. تو این 2 روز مشغول کارهای دیگه بودیم، رنگ کردن دیوارها و اینا. این حوض خالی کردم و منتظر بودم خشک بشه و دیگه الان اومدم خاک و خلاشو جمع کنم و رنگ کنم. ببین الان احساس شکست خوردگی دارم یکم. فکر میکنم این تاکتیک بذاریم آبش خشک بشه و بعد خاک و گلش رو جمع کنیم اشتباه بود، چون الان بدتر شده و این گل و خاک و دیگه انگار سخت‌تر میشه تمیز کرد. فکر کنم همون موقع که آب داشت و خیس بود باید با اسکاج و چه میدونم کف و اینا این کف حوض رو قشنگ میکشیدم تا تمیز بشه. باورم نمیشه دارم این کار رو میکنم. 2 روز صبر کردم حوض خشکه و الان دوباره خیسش کردم تا با اسفنج تمیزش کنم. برام مهم نیست که حوض خیسه، میخوام شروع کنم به رنگکاری. این رنگ مخصوص حوض آبی اقیانوسی قشنگه. احساس میکنم اول باید این قسمت‌های بالا رو میزدم که قرار بود مشکی کنم و بعد بیام سراغ آبیا. آفتاب تقریبا تمومه.
گفتم تا رنگ حوض خشک میشه بیام این سنگا رو رنگ کنم. رنگ مشکی براش خریده بودم، حالا روش رگه های سبز میدم اگه قشنگ بشه که حالت طبیعی تری پیدا بکنه. ببین تمام این سبز و مشکی قدیم که رنگشون رفته رو دوست دارم رنگ کنم ولی نمیدونم میشه یا نه. حالا یه قسمت اینجا رو رنگ کردم، سبزش رو بزنم، اگه خوب شد بقیه جاها رو رنگ میکنم. این گلدونا رو کوزه ها رو در واقع گلدون نیستن، کوزه ها رو میخوام رنگ کنم. یه سیستم آبی عجیب غریبی داره، باید براش پمپ بگیریم که به این شیرنگ وصل بکنیم، بعد آب از اینجا میریزه داخل این کوزه، از این کوزه میریزه اونجا و بعد میاد تو حوض. و شاید این کارو بکنیم براش. بچه‌ها من این یه تیکه رو سبز کردم و خیلی شک دارم که هی دارم از دور نگاه میکنم ببینم ایراد کارم کجاست. من احساس میکنم رد قلموها خیلی طبیعی نیست. یه قلمو داغونتر رو بردم چون احساس کردم سبزه با این قلمو داغونتره بهتره. داره دستم میاد. این رنگش باید خیلی مستقیم نزنم. یه دور دیگه رنگ مشکی زدم رو اینا و اینجوری بگید که طبیعی شد. واقعا نمیدونم اونجا رو باید چیکار کنم چون که باید سیمان طور میشد، ولی خب احتمالا اینجا رو همه رو مشکی کنم فقط یه دست بشه. صبح روز بعده و من از رنگ کردن این پول پشیمونم. دیدی یه وقتایی نصف شب یه کاری میکنی بعد صبح بلند میشی میبینی خیلی مسخره بود و پشیمون میشی. رنگ این پوله رو همون رنگ سبز زدم دیشب آخر وقت و صبح که بلند شدم میبینم چرا این جوریه و سبزش خیلی روشنه، طبیعی نیست، انگار مسخره است. برای همین تصمیم گرفتم که بیام و الان قهوه‌ایش کنم یکم که با رنگ گلدونا مچ بشه. این سبزی که من دارم با این سبز قبلی، حالا یا این چون مونده رنگش فرق میکنه یا کلا فرق میکنه، این یه ذره زردتره، این یه ذره فسفوری تره، برای همین یه کوچولو تفاوت پیدا کرده این قسمتایی که من رنگ کردم با قدیمی ها. و بعدا این قسمت رو اسپری میزنم. حالا فعلا اسپری ندارم، این کوزه ها رو رنگ بزنم تمومه. برای همه چی همین میگم. رنگش قشنگه، دقیقا مثل خود رنگ سفاله. واقعا بین رنگ سبز و این قهوه‌ای اینجا موندم. نمیدونم قهوه‌ایش کنم. آره فکر کنم قهوه‌ای بهتره، بیشتر شکل چوب میشه. قهوه‌ای با همین یکم رگه های سبز بهتر نیست؟ چه کامنت حتما برام بنویسیم بعدن که کدومش بهتره، سبز یا قهوه‌ای. چطور شد؟ بهتر شد از سبز یا نه؟ تا جایی که تونستم رنگ‌آمیزی رو انجام دادم. همه ی دیوار رو نشد رنگ کنم ولی فکر کنم تا همین جاشم کافی باشه. حوض هنوز یه قسمتش خیس بود که من آبو باز کردم، رنگ پس داد و اصلا یه افتضاحی شد. دیگه الان میخوام یه ذره صبر کنم، یه ذره صبوری کنم برای آب کردن این حوض. گلدونا رو بیارم بچینم، تمیزکاری رو انجام بدم، بعد آبو باز کنم اگه بتونم صبر کنم واقعا. فکر کنم هنوز بهش امیدی هست.
حسابی با کف شسته شدن. حالا بریم توی اون گلدون تهیه بکاریمشون. اینم از حوض مونده فقط تمیزکاری که خودش 2 روز وقت میخواد. اگه جز اون دسته افراد هستید که روزنامه پهن میکنید، مرتب کار میکنید تا جای کثیف نشه، بهتون تبریک میگم واقعا. چون من الان باید یه 2 روز وقت بذارم تا این افتضاح رو تمیز کنم و هر دفعه هم همین کار رو میکنم. نمیدونم واقعا چرا. برگشت به خونش. بالاخره بعد از 1 هفته کار کردن کار این باغچه و حوض تموم شد. البته که هنوز پروسه بازسازی ادامه داره. داخل خونه کلی کار هست که دیگه اونا رو تو ویدیوهای بعدی بهتون نشون میدم. کارم با تراس و حیاطم هنوز تموم نشده. اینجا میخوام یه میز کار بذارم، میخوام دیزاینش کنم، خیلی برنامه دارم براش. پس اگه به این کانسپت کلا علاقه دارید حتما این سری ویدیوهامو دنبال بکنید و اگه بازسازی و اینجور کارارم دوست دارید من یه پلیلیست بازسازی دارم که اونجا اتاق کارم تو ایران درست دیزاین کردم، بازسازی کردم. یه خونه روستایی قدیمی بود که برید اون سری ویدیوها رو هم ببینید. خودم که خیلی دوستش دارم و اینکه نظرتون حتما راجع به اینجا بهم بگید. چیکار کنم بهتر بشه، چی بهش اضافه کنم، چی رو تغییر بدم. خیلی دوست دارم بدونم. یادتون نره که اگر این ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید، برام کامنت بذارید که خستگیم در بره و اگه تا الان هم سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. مرسی ازتون. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.